چنل یوتیوب من خوش اومدین. امروز اومدم با جیجی. سلام. اومدیم که یه چالش دیگه بریم حدس بزنیم که اینا صداهای چیه. بریم ببینیم که برنده کی میشه. خب اول صدا. فقط این برای که مثل اون که چالشه باید با هم بگیمش. یعنی 1 2 3 بعد اون چیزی که فهمیدی و حدس میزنی. خب بس این کاری کنیم. اول یه تایم بزنی داریم که حدس بزنیم آره چیه دیگه. بعد میگیم 1 2 3 همزمان اون حدسمون رو با هم میگیم. آره. من 1 2 3 جوجه. جوجه گنجش. الان میگی بلبله. من حدس صدام خیلی بده. احتمال که بازی کلا به بازم زیاده. این صدا جارو برده. 1 2 3 این با دندون پزشکیه. این دندان پزشکی. 1 یه جوری واسه دو زنی اونجا یه اونجا نوشته این چیه؟ آتیش. هیزم. همونه. 2 یه امتیاز شلوغ میشه. خب باشه همون 1 1 2 3 چکش میخواد. فقط پس زمینه صدا 1 ساعت اون داره جارو میکشه همسایه‌مون. تمام نمیشه جارو کشیدن. اصلا صدایی نه. واقعا صدا نه. این وصله؟ آره. واه. یکی اصلا ما صدایی نه. بی کلام بود. تابلو شد آخرش. کبریت. آسونه خیلی. از کارنله است. نه دویدن داخل جایی که حالا برگ این صدا 4 تا دست و پا بود. نه صدا 2 تا بود. بابا خدایی صدا 4 تا بود. تق تق دو تاش. یه دونه صدا پا بود، یه دونه صدا انعکاس اون برگه. 2 1 یا خدا. من باید فکر کنم. تو میدونی چیه؟ فکر میکنم 2000 years later. ماشین پرینت؟ تو هم بگو نظرت. میگه دیزل جنراتور. دیزل اگه واقعا این باشه اصلا من نمیدونم این چی هست که چه صدایی میخواد بده. چه میلیون میگیره؟ عزیزم برش نگیر. دستگاه پرینت؟ آره. خیلی همیشه ما حدس میزنیم با هم دیگه و معلوم موفق میشیم. تابلو این واقعا تابلو و این آسون. سختشه. نگوشتم بارون. بارون موجه. چرا نگاه یه جوری هم یه آسونه. جلت خاله همیان واقعا تو صدا افتضاح. واقعا شاید بارون صدا موج. نه چجوری میتونی هم تشخیصشون بدی؟ خیلی راحت. تازه واسه که بارونی که این گونه میباره. کفتره. بال داره میزنه. بال داره میپرنده است. یاده چه نوع پرنده ایش؟ کفتر بود. این کفتره؟ انگار یه سکانس فیلم بود. بیا الان مشورت کنیم. یه چیزی در شبیه دستگاهه. میخوای یه بار دیگه گوشش بدی؟ اسکیت نیست؟ آفرین آره. اگه این بود امتیازش مال تو اگر بود فکر میکنم اسکیته.
آره. مرسی. دو خودتی. یعنی عکس تو باید بیاد. دیدی به خدا عکس تو باید. دو سه میخ مال آب. نه میخ توی چوب انگار داره میگوش. نه این چیز قدیمی ها هست اینجوری میکردن اونم خیلی صدای قریبیه. گزینه سوم هیچ کنم. این چه تاب داغونیه خواست چرا سوارش شدی؟ رد و برق دیگه این واقعا رد و برق. اینو میدونستی نه؟ اینجا واقعا گفتن این چی بود؟ رد و برق؟ اینجوری یادم میره همه چی ما داریم چی کار میکنیم اینجا کجاست؟ فهمیدی چی؟ از این چسبا شبیه صدا موجگیری رادیو هم به نظر میرسید. نه ولی نه از این چسبا. سه 3-2 فهمیدی؟ نه بله یه بار میتونی گوش بدی عزیزم. فهمیدی؟ نوشتن رو کامنت. نه یا من میگم تخته است تو میگی کاغذ میتونه ولی صدای نوشتن هم من اینا رو کاغذ سه در نشون امروز ما دعوا نمی‌کنیم. سیفون نه واقعا گفتن عکسش هم عکس بردردار زیاد. بریم 3 2 1 بیاد. یه جوری اینجوری نگاه در نمت میکنی؟ نه گفتم بیاد چیزی نداره آخه. اینو تو میدونی فکر کنم. من نگران میشم. میدونیش؟ خب بریم 3 2 1 گیریر هواپیما. چمنزن. آره دقیقا این انجینشون تقریبا یه شکله همون صدا رو میدن. میدونی؟ والا مازدونی ساعت زنگی ها بیشی این صداش اینجوری همین صدا ما خودمون هم همین صدا رو میده دیگه. نه صدا زنگوله نداره قشقششو داره ولی صدا خب زنگوله زنگوله همونه که چیزه دیگه اینا میزنن میریم کرنش هم زدن یه دونه لالالالا بریم اسپری یه سرش خیلی آسون یه سرش هم مسخره سخته. حد وسط نداره بزرگ. این هم خدا وکیلی تابوه دیگه. چیکار؟ این واقعا خیلی مسخره بود. کالری نسوزوندم بگمش. نمیدونم تو کالریات جمع کنی چه کار باشون بکنی؟ این هم جز همون دست از واقعا چه خوشگله. بریم 1 2 2 3 اسنیف کردن اسنیف. خب داره فیلم میکنه مریضه دیگه. آره من انگلیسیشو گفتم بچه. تو موقعی داره میکشه بالا رو داره میده بیرون. حالا آقا امتیازش مال منه. خوب نوشتهش انگلیسیش داره میگه اسنیف. خب اسنیف تو منظر اسنیف این اسنیف من همین من بچه ناف امریکا و به این اسنیف میگم اسنیف. حساب آمریکایی تقدیم میکنن. اصلا فیس آمریکایی زبان انگلیسی ادامه برنامه نیتیو. فامیلی چیه؟ حسام پیترسون. امتیازش مال کی بود؟
نه جز مساوی هست دیگه. حق منو همیشه میخواد. 4-3 نه؟ انده کلن کشیدن یه چیزی روی چیز پلاستیکی صدای چوب اون پیش درخت درباد خدا شاید تو هیچ بادی تا حالا زیر درخت ننشسته بودم میرم تو صدای میدم نه خود تابلو دیگه ناله یه پیچ تو هم مثل من فکر می‌کردی؟ من اصلا نمیدونستم چیه خدا وکیلی من فکر کردم هلیکوپتره اصلا نمیدونستم چیه چرا علکی گفتی؟ برای امتیازات دست ندارم سسماره تبر زدن خیلی زنده هاش آسونه فقط ما همه رو داریم اشتباه میگیم بریم 3-2-1 رودخونه جیزدیز غذاست دوشه من اتفاقا بودم حدس بزنیم چیه؟ من نمیدونم چیه ناخون گرفتم خب اینو وقتی میزنی تک تک میکنه 2 تا صدا میده نه یه دونه ماله همه یه دونه این اصلا این چیزا رو مسخره فقط میخواد سختش کنه واقعا دیگه این دیگه جارو برقیه سشواره نه جارو برقیه من بلدم حمله زنبورا شما هم سعی کنید حدس بزنید با ما 3-2-1 اره برقی موزه چون که من مالینا نمی‌کنم صورتم که برای همین برای سرم استفاده 3-2-1 رودخونه فواره چه مسخره موضوعه خدا خب فرق یه داره مسخره یه صدا من جاهایی بتونی میخواد تشخیص صرفش بدی این تابلوه 3-2-1 رادیو رادیو نگاه اینم تابلو الان از آن میگه چیزه من همیشه بفرم آن مارمزین بود 3-2-1 سشوار از این موتور یه وسیله موتور داره دیگه مثل مثلا چمن زنده ولی حالا دقیقا چیه شو نمیدونم نمیگم تو دقیقا میدونی چیه؟ نه بابا الان و فیلم ترسناک ندیدی تو نه چندی؟ الان من شدم 6 چند؟ 4 بین 2 تا چیز دو بشه یکیشو باید بگی دیگه خب میشه یه بار دیگه گوش بدی یه بار وقت ویدیو رو میگیری مصدق اوقات شریفتونم شدم اون رقابت خیلی نفس گیره بکی استکانی ریختن زباله نه این مال شیشه دیگه این آشغالی شیشه
بابا ما اینجوری واردیم. چی شد؟ بریم؟ الان 8 تا 10 تا صدا بود. خب بریم. طویل است دیگه. واقعا وحش طویل. چجوری همه حیوان با هم؟ چیتا؟ نه بابا. این صدا همش از اما چیتا؟ یکیه؟ نه بابا. نه بابا من چیتا اینقدر صدا چسب. میدونی؟ شما میدونی؟ چی حالت فضایی بود؟ تو بگم من نمیدونم. مساجور از این بگم. چرا تو باید اینو بدونی؟ احتمال بودم. ولی نزدیک بودی. چون اینا سبت کارشون تقریبا من نزدیک بودیم. چرا سیز آشناس برام؟ میدونی؟ سنباده؟ تابلو دیگه طول سگه. آجر خطر. بابا چجوری رسیدم باده؟ بابا داره اینا وینیو اینجوری داره میکنه. چه خیاطی دیزل. آها همین صداش این شکلیه. ما ماشین ترلی البته یعنی بزرگ باشه صداش این شکلیه. تو بردی. نه ولی خب در هر حال من بردم. جریمه نداری مجازات؟ قربونت برم. جریمه که الان امروز 6 تا آخر ماه. نه آره. نه به خدا. نزدیک مانیتایزمه. نزدیک مانیتایزمه. خیلی خوش گذشت. نه قبول نیست. تو هیچ جا دیگه جریمه است دیگه. نه دیگه منصف و حمایتگر باش. خیلی خوش گذشت. به جریمه نداره بچه‌ها. می‌خواست بگه که نمیام تو ویدیوها تا آخر ماه که ما خب شما بنویسین. چی بنویسین حسام پیترسون بیا. حسام پیترسون بیا. تا برنامه بعد خدا نگهدار. آقا لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. شما مگه بازی کردین بنویسین چند تا رو درست گفتین. خیلی دوستتون دارم. مرسی که چنل رو ساب میکنین، لایک میکنین، کامنت میذارین. تا ویدیوی بعدی با حسام پیترسون. فعلا خداحافظ.